بیا و ببینش. من پیشت التماس میکنم. یه بار بیا ببینش دخترم. خواهش میکنم. دارید چی کار میکنید آبجی؟ این کار رو نکنید. جمال مخالفت نکن. اون خیلی حالش بده. یه بار بذار مریم اونو ببینه. جمال ببین، من پیش تو التماس میکنم. مریم و یه بار بذار بره پیشش. اون خیلی حالش بده. خیلی بده. بذار بره جمال. خواهش میکنم. لطفاً.